سلام دوستای عزیز، به ویدیو جدید از عارفه کلکشنز خوش آمدین. امروز میخوایم این نمونه مقبول رو بلدهش آموزش بدیم. خیلی از دوستا والدیم را یک داد که این نمونه را آموزش بدیم. امیدواریم مورد پس نظر قرار بگیره و برایتان آموزنده باشه. این نخ یک شما همیشه پرسان مونین. در نخ فروشی در نام نخ لیلونی گلاسی میگیریم. در افغانستان در نام گوجه کلان میگه. نقش اندازه باریکه. ما از کروشنیل 14 استفاده منم چون این شیخ 14 بلده چادرهای جیفون چادر گاج مناسبه یه اندازه باریگه. قدم اول نخوره بنونیم. نخوره بند کدوم یک سیدن زنجیرک منم ایر بازم ده چادر وصل منم یک ریزه خانه جور شد. باز بین نزی خانه یک دنه پنیرک مفهم یا یک دنه بغندک. نه بازم یک دنه از این پنیرک مفهم دو دنه پنیرک بافت کردین. باز دو دنه زنجیرک کنین. باز زیر ده چادر واسه مونیم. اینه بازم دو زنجیرک دیگه بونیم. زیر ده چادر واسه مونیم. باز میم روی بعدی نخ میگرون ده بای نزی پن کوک مفهوم ده پیش ازی پنیرک یک کوک دو سه چهار پنج. باز دو زنجیرک ده سری اولین کوک ازی پنیرک این ده اینجی ایره بنونم. بازم پندن زنجیرک کنم سه چهار پنج ایره ده سر ازی پنیرک ده ای شاخشی ده اینجی بنونیم ایره. میم روی بعدی دو زنجیرک کنم ده بای نزی 15 کوک مفهوم یک دو سه چهار پنج شش هفت هشت نو ده یازده دوازده سیزده چهارده 15 کوک سامو شد. باز دو زنجیره گونین در سر از یک کوکا 4 کوک مفیم یک دو سه چهار. دو زنجیره گونیم باز نخ نمیگریم در چادر واسل مونیم. دو زنجیرک بازم در چادر واسه مونیم میره. میم رای بعدی دو زنجیرک یک کوک در سر از یک کوک به اینجی وصل مونیم. بازم دو زنجیرک مونیم یک کوک در سر از یک کوک بعدی وصل مونیم. دو دانه شد. بازم دو زنجیرک مونیم 4 کوک در سر از 4 کوک مفیم یک دو سه
4. 14 که پوره شد دو زنجیرک مونیم. یک کوک در سر کوک اولی دو زنجیرک مونیم. یک کوک در وسط میلیم سر کوک دومی باز یک کوک مفیم. امی رقم تا آخر مونیم. یک کوک میلیم در سر کوک دومی. امی رقم مفیم تا 8 کوک پورش نه در فاصله. 14 نشد. 5 6 7 8 8 تا نپره شد. میم روی بعدی در بین ازی خانه پنیرک جور مونیم. 1 2 3 4 5 6. وقتی یک دانه ریسکک پنیرک جور کردیم باز نخ نمیگیریم. در خانه وسط ازی در اینجی یک دانه پای کوتا مفیم. باز در خانه سوم میشی باز هم یک دانه پنیرک مفیم. باز هم نخ نمیگیریم. در خانه وسط یک کوک مفیم. یک پای کوتا بدون نخ. نخ نمیگیریم. یعنی پوره شد. دو زنجیرک مونیم. تمام شده. پور مونیم کوک مفیم. همت پیوسته. دو کوک در وسط از این خانه مفیم. یک کوک در سر از این کوکو. در خانه آخری سه کوک مفیم. یعنی وقتی که تمام شد در چادر واسمونی میره. یعنی یک گل تکمیل شد. گل دومی که شروع کنیم در یک قسمت بین از این خانه یک پنیرک مفیم. یک پنیرک گفتیم. باز هم یک دانه دیگه مفیم. دومیر که گفتیم دو زنجیرک مونیم. در چادر واصل مونیم.
بازم 2 زنجیرک دیگه مفیم. یک کوک دیگه در چادر مفیم. میم روی بعدی نخ میگیریم در بین زی خانه. پنکوک مفیم. 1 2 3 4 5. باز یک قسمت 2 زنجیرک کنیم. در سری آخرنا کوک از پنیرک یک کوک مفیم. نه باز 5 زنجیرک کنیم. باز در سری آخری زی پنیرک دیگه یک کوک مفیم. گوله بعدش رقمی وصل میشن. خوب دقت کنین. باز دیگه نخ نگیریم. در سری چند کوک فاصله میلیم. در اینجی را وصل منیم. یک زنجیرک منیم. در بین ازی 15 کوک مفیم. 2 3 4 5 6 7 9 10 11 12 13 14 15. 15 دانه که پورا شد باز 2 زنجیرک منیم. باز 4 کوک در اینجی مفیم. 1 2 3 4. 2 زنجیرک منیم. بازم در سر کوک آخری یک کوک دیگه مفیم. نه 2 زنجیرک منیم. این دفعه نخ نمیگیریم. در چادر وصل منیم. یک کوک در چادر مفیم. رقم بازم 2 زنجیرک منیم. نخ نمیگیریم. در چادر وصل منیم. میم روی بعدی 2 زنجیرک منیم. یک کوک در سر از یک کوک وصل منیم. باز 2 زنجیرک یک کوک دیگه 2 زنجیرک منیم. بازم این 4 کوک را پورا مفیم. 1 2 3 4. 2 زنجیرک یک کوک مفیم. 2 زنجیرک منیم. یک کوک در وسط میلیم. باز یک کوک دیگه مفیم. می رقم تمام شد تا 8 دانه همزی پورش نه. 3 دانه شد. 4 5 6 7 8. این 8 دانه پورا شد. نخ نمیگیریم. میره برابر منیم. دی خانه اینجا وصل منیم. بازم 2 زنجیرک منیم. بازم یک خانه در وسط میلیم. در خانه دومی ایره وصل منیم. باز در بین ازی یک دانه پنیرک مفیم در خانه والی. نه یک دانه پنیرک گفتم. باز این دفعه نخ نمیگیریم. در خانه دومی یک دانه پای کوتا مفیم تا این بونده گیرد جمع شنه.
خانه بعدیشی یک دونه پنیرک باز مفیم. اینه بازم در وسط از یا یک دونه پای کوتاه مفیم. همین رقم می 4 دونه پنیرک را در سر از یک گل جور منیم. نخزم باری که در بین ازی خانه افت کوک که بافتیم بلدیزی پنیرک کافیه، خوب شمه اندازش مناسبه. شما اگر نخیم دبل بود میتونین کمتر کنین. 6 دانم خوب شمه. دوستایی که نخ را پرسانونن، نخ مدنامی نخ لیلونی گلاسی میگریم. نخ پاکستانیه، در افغانستان هم زیاد پیدا میشه. چند جایی در ویدیو که دیدم در ایران هم زیاد پیدا میشه که ایرانی ها لحجهش نمیفهمم کدام نام میگه، ولی در افغانستان در نام گوتکی لیلونی میگه، گوتک کلان. در پاکستان در نام گلاسی میگه. دو کوک در بین خانه ها، فقط در خانه آخری 3 کوک گفته میشه. اینه در چادر واسه مونیم. باز در بین زی گل دو میره مثل ازی وری که شروع کم گل بادی را در اینجی یک پنیرک مفیم مرقم تا گل بادی شروعش نه. یعنی دوستا امیدوارم برایتان آموزنده باشه. اگر کدام قسمت مشکل داشتین میتونین بلدیز ما کامنت کنین. تشکر از حمایت های همیشگیتان. ویدیوهای ما را لایک کنین و به دوستانتان هم شریک کنین. اگر ویدیو ما نو به دستتان رسیده لطفاً چینل ما را سابسکرایب کنین. دوستای عزیز لطفاً صفحه اینستاگرام و فیسبوک ما را هم فالو کنین. این نمونه که ما بلدیش آموزش میلم برای که از او کسایی که قبلا بافته کم بیش یاد داره و بعضی نمونه ها مشکل داره. ای بلدیز نمونه کسایی که مبتدی و هیچ یاد نداره میخوای نو یاد بگیره لطفاً چینل جدید مراجعه کنین. در اونجا قدم به قدم نکته به نکته از اول پایه و ابتدا بلدیش آموزش میدیم. تا ویدیو بعدی بدرود. خدایا رو نگهدارتان.